دوستان عزیز، با توجه به اینکه این مدل کتی که من برای خودم دوختم کمی بلندتر از حد معمول دوختم و به جای مانتو و شلوار میتونم ازش استفاده بکنم، همچنین به عنوان کت و شلوار هم میتونم در مجالس مهمانی نام ازش استفاده کنم. بعد ندیدم که آموزش این رو هم برای شما دوستان عزیز توی کانال بذارم. مدلش همون مدل یقه انگلیسیه، اما کمی تفاوت داره. از نزدیک هم اینو براتون نشون میدم. ببینین این قسمت، این حالتی که اینجا داریم رو در نظر بگیرین که در این قسمت هم توازنی روی این یقه برقراره و من از این مدل خوشم اومد و اینو دوختم که گفتم با شما هم به اشتراک بذارم. این قسمتی که اینجا برش خورده نزدیک به سرشانه که اینو بهش میگیم برش فیانگو و تاج آستین هم ایستایی خوبی داره، چون هم اوپل دوختم هم فتیل دوزی کردم که هر دوی اینها را براتون توضیح خواهم داد. آستین این کت آستین کت مردانه است که اگه حالت آستین رو در نظر بگیرین حالت زیبایی داره. ببینین چون دو تکه است و کل مواردی که برای یک آستین کت مردانه در نظر گرفته میشه من اینجا در نظر گرفتم که همه اینها رو براتون آموزش خواهم داد. همچنین برای جیب از مدل جیبی استفاده کردم که میتونه براتون تنوع داشته باشه، یعنی دو مدلی میتونین ازش استفاده بکنین. اگه نقاب این جیب رو بیرون بذارین جیبتون نقابدار و یک فیلتاب است و اگه این نقاب رو داخل جیب بذارین جیبتون میشه جیب دو فیلتابی و بدون نقاب که هر دو مدلش رو به راحتی میتونین ازش استفاده بکنین. و کار دیگه‌ای که روی این کت انجام دادم دگمه هاش بود، چون دگمه هایی که من میخواستم روی کتم بدوزم خواستم هم رنگ کتم باشه هم از جنس پارچه کتم باشه. برای همین این دگمه ها رو هم خودم درست کردم و آماده کردم که نحوه درست کردن این دگمه ها رو هم براتون توضیح خواهم داد. و کار دیگه ای که برای این کت انجام دادم اینه که این کت من آستر نداره ولی مثل یک کت آستر داره. چرا؟ چون با توجه به اینکه بافت پارچه درشت بود، لایه داخلی این پارچه رو به طور کلی لایه حریر یا لایه پرشین چسبوندم و بعد اونو برش زدم. یعنی در واقع الان این کت حالت کت آستردار رو داره، چون یه لایه دیگه هم همراهشه که پرشینه و هم اینکه با این کار از نخکش شدن پارچه استفاده کردم، چون این نوع پارچه ها رو برای کت و مانتو دوست دارم. همچنین برای پایین کت و سردست آستین ها چون نمیخواستم خط دوخت مشخص باشه اینا رو هم با دست پس‌دوزی کردم. همراه این کت شلوار دوختم که برای دوخت شلوار از متدی که استفاده کردم این متد رو خیلی دوست دارم، چون الگویی که ازش استفاده کردم بارها برای مدل های مختلف از این الگو استفاده کردم و واقعا الگوی بی‌نقصیه. اینه که همراه این آموزشی که روی این کد براتون خواهم گذاشت که مجبورم در 2 یا 3 ویدیو این آموزش رو بذارم براتون چون طولانی میشه، همراه اون آموزش دوخت اون شلوار که همراه این ست اینه و همچنین الگوی این شلوار رو براتون خواهم گذاشت. این الگو رو یک بار کشیدم و بارها برای مدل های مختلف شلوار ازش استفاده کردم. اینه که اونم برای شما خواهم گذاشت. امیدوارم که این آموزش براتون مفید باشه، براتون کاربردی باشه و بتونین ازش استفاده بکنین. اگه این آموزش رو دوست داشتین اونو لایک بکنین و اگه خواستین به کلی آموزش های کانال من دسترسی داشته باشین میتونین کانال رو سابسکرایب بکنین و اگه زنگوله رو هم انتخاب بکنین به محض اینکه من یه آموزش جدید میذارم پیغام دریافت میکنین. الگوی مورد نیاز برای تهیه این مدل الگوی بالاتن قسمت جلو، الگوی پشت و الگوی آستین 2 تکه هستش. الگویی که میخوایم برای این مدل کت ازش استفاده بکنیم بهتره که 2 تا پنس داشته باشی، که این پنس زیر سینه و این پنس کنفرماسیون یا پنس سرشانه، این 2 تا یکیشونو داشته باشه که این پنس رو این 2 تا رو ما انتقال میدیم روی این برش فیانگویی که اینجا داریم. اگه خواستین جزئیات برش فیانگو رو به طور کامل داشته باشین من در یک ویدیو جداگانه اینو کامل توضیح دادم، لینکش رو زیر همین آموزش براتون میذارم.
کار دیگه که روی این الگو انجام بدین لقی ها رو بگیرین. من یک لقی اینجا گرفتم 1 سانتیمتری و یک لقی هم روی این خط گرفتم، یعنی این خط قبلا اینجا بوده، یک خط مستقیم، خط وسط جلو که به اندازه 1 سانتیمتر از حلقه گردن داخل رفتم و دوباره وصل کردم روی همین خطی که داشتم. پس اینجا یه لقی گرفتم، اینجا هم یه لقی گرفتم. حالا میام کار رو روش انجام میدم. برای این بارش فیانگو از این قسمت 5 سانتیمتر پایین آمدم و با استفاده از این اشل اومدم اینو به این شکلی که میبینید با یک شیب ملایم وصل کردم روی این قسمت. بعدن که این قسمت شماره 1 و قسمت شماره 2 از هم جدا میشن، این قسمت حذف میشه و این پنس رو میبندیم، انتقال داده میشه به فاصله بین این خطی که اینجا قیچی میشه. با اینکه این یقه مدل جدیدیه، اما کار طراحیش بسیار آسانه. شما میتونین موقعی که این الگو رو آماده کردین یک کاغذ دیگه زیرش بذارین، از این قسمت خط سینه به هر میزانی که میخواین بازی این دال یقتون باشه پایین بیاین و یک خط مستقیم رسم بکنین که از این گوشه گردن به اندازه 1 سانتیمتر داخل رفته باشین. یعنی این قسمت سرشانه رو به این شکلی که میبینید یک خط مستقیم رسم بکنید، 1 سانتیمتر داخل برین و این خط رو به این شکل رسم بکنین. این خط سینه بود که من مقداری پایین تر را در نظر گرفتم و اینجا هم که 1 سانتیمتر داخل شدم. این خط رو رسم کردم. برای این قسمت از این گوشه حلقه گردن به اندازه حدود 5 سانتیمتر، اگه خواستین یقتون پهنای دالش پهنای بیشتری داشته باشه میتونین بیشتر در نظر بگیرین. من 5 سانتیمتر در نظر گرفتم. یه علامت میزنم اینجا و دوباره این خط رو هم به اینجا وصل میکنم. از این قسمت به اندازه 2 تا 3 سانتیمتر بالا میرم و این خط رو هم رسم میکنم. از این قسمتی که روی سرشانه بود به بالا به اندازه حلقه گردن پشت الگوی پشت، این حلقه هر چقدر که شد از این گوشه بالا میام و اینو علامت میزنم. از گونیا استفاده میکنم. این طرف گونیا رو میذارم روی این خط و اینجا هم این خط رو عمود بر این خطی که اینجا داشتم رسم میکنم. پهنای این خط بستگی داره به این که شما میخواین یقتون وقتی که برمیگرده روی لباس چقدر پهنا داشته باشه. من 7 سانتیمتر در نظر گرفتم. به صورت هلال ملایمی اینا رو به هم وصل میکنم. این خط سرشانه را هم امتداد میدم که معلوم باشه خط روی چه قسمتی قرار گرفته. بعد از این گوشه اینجا من حدود 5 سانتیمتر داخل رفتم. دوباره از اینجا، از این نقطه تا اینجا همین 5 سانتیمتر رو جدا میکنم و وصل میکنم روی این قسمت به این شکل. طراحیشو یه طوری انجام میدم که این قسمت کمی حالت تو رفته تری پیدا بکنه. اینجا سعی میکنم یک مقدار فاصله‌ای که اینجا دارم با اینی که اینجا دارم یک مقدار متعادل تر بشه، زیاد نباشه این شیب و اینو وصل میکنم میارم روی این قسمتی که اینجا علامت زدم. اما موقعی که این یقه برمیگرده این قسمت باید فضای بیشتری داشته باشه. همچنین این قسمت باید حالت هلال این حلقه گردن رو پیدا بکنه. برای اینکه این اتفاق بیفته این کار رو میکنم. از این علامتی که اینجا زدم روی سرشانه تا اینجا را تقسیم بر 3 میکنم. اینو یک خط مستقیم، اینم یک خط مستقیم. حالا اینو قیچی میکنم. بعد اینجا رو هر کدومش رو میتونم نیم تا 75 سانتیمتر اینا رو عوضمان بدم که هم این قسمت حالت حلقه گردن برمیگرده، هم اینجا فضای بیشتری دارم برای زمانی که یقه میخواد برگرده. این خط را هم که اینجا داشتم، این قسمت با این هلالی که اینجا روی حلقه گردن دارم تا اینجا، این قسمت جداگانه قیچی میشه و برای این قسمت از اینجا
و همراه بالاتنه باید سجاف تهیه کنم. برای تهیه سجاف از این قسمت سرشانه 4 تا 5 سانتی متر میتونم پایین بیام. از این قسمت وسط الگو باز هم 4 تا 5 سانتی متر میتونم داخل رفته و اینو امتداد بدم تا پایین. حالا این خط رو مستقیم ابتدا رسم میکنم تا حدود خط سینه و از خط سینه به بعد وصل میکنم روی این علامتی که روی سرشانه زدم. حالا این قسمت همراه با اینی که اینجا اضافه شد رولت میشه روی کاغذ دیگه. این همون قسمتی بود که الان جدا کردیم. این 3 تا اوازمان رو که دادم، هر کدوم از این اوازمان ها 75 سانتی متره. 3 تا اوازمان دادم. این قسمت حالت حلقه گردن پشت رو پیدا کرد، کمی خمیده شد. موقعی که در اینجا قرار میگیره این قسمت بر میگرده و وصل میشه روی حلقه گردن پشت. باید اینو بذارم روی 2 لایه بسته کاغذ و این یقه رو برگرد یقه رو تکمیل کنم که بعداً میره روی 2 لایه باز پارچه و کل یقه به دست میاد. برای این قسمت هم که از این گوشه 4 سانتی متر که داخل رفتیم، از اینجا هم 4 سانتی متر به هم وصل کردیم، عین خودش یه سجاف تهیه میکنیم. اینم سجاف. موقع دوخت از این قسمت، از این گوشه تا اینجا و کامل تا پایین این قسمت دوخته میشه. میتونین لایه چسبی هم بهش بزنین و بر میگرده و بعد اینجا این قسمت در بینش قرار میگیره که روی کت اصلی دوختشو براتون توضیح خواهم داد. از این خط شکست موقعی که این بر میگرده به این حالت در اینجا قرار میگیره و این قسمت هم که سر جای اولیه خودش قرار میگیره روی این قسمت همون حالت یقه رو که داشتیم برامون درست میکنه. یکی از نکات بسیار مهمی که باید در هنگام دوخت پارچه هایی که دارای اینجوری بافت درشت هستن و تار و پود پارچه از هم جداست و مشخصه و ببینین اینجوری زود از هم باز میشه، اما این پارچه ها برای لباس های مانند کت و مانتو خیلی زیبا هستن. یکی از گزینه هایی که به ما کمک میکنه بتونیم از این پارچه ها استفاده کنیم و این پارچه ها نخکش نشن اینه که از لایه حریر برای این پارچه ها استفاده بکنیم. برای چسباندن لایه حریر این قسمت از لایه حریر که زبره، یعنی در واقع این چسب روشه، روی سطح پارچه یعنی پشت پارچمون قرار میدیم و بعد از اینکه از بخار اتو یک بار استفاده کردیم، رطوبت دادیم به این لایه حریر، اتو رو میذاریم و بلند میکنیم. به این شکل اتو رو میذاریم و بلند میکنیم. قبلا کاملا باید اینو صاف کرده باشیم، حالت کیس نداشته باشه و بعد از اینکه کامل اون مقدار پارچه‌ای که لازم داشتیم رو لایه حریر چسبوندیم، بعد الگوها رو میذاریم روش و برش میزنیم. بعد از چسباندن کامل لایه حریر به پارچه من الگو رو روش گذاشتم. این قسمت الگوی پشت کتیه که میخوام بدوزم، به اندازه کافی برای قد زاپاس گذاشتم روی 2 لایه باز پارچه قسمت پشت که وسط پشت بازه و دوخت میخوره، به خاطر این پنسی که در کمر گرفتم. دور تا دور اینو سردوز کردم. چرا این کارو کردم؟ چون خواستم که این لایه حریر با پارچه اصلی کاملا فیکس بشه و جایی برای باز شدن نداشته باشه. بعدش هم یه بار دیگه اونو اتو کردم. این هم الگوی قسمت جلو، قطعه شماره 1 که اینم قطعه شماره 2 جلو که از برش فیانگو استفاده کردم و اونا رو گذاشتم روی 2 لایه باز پارچه، دور تا دور سردوز کردم به خاطر اینکه لایه
حریر و پارچه کاملا با هم فیکس باشن و از هم باز نشن. علامت گذاری کردم محل دوخت ها رو و اینم قسمت جلو. این هم قطعات آستین که آستین 2 تکه کته و اینم رفته روی دلای باز و اینم قطعه دوم آستین کت که رفته روی دلای باز و به همین شکل سردوزی شده. این هم که الگوی یقه که بازم اونم روی دلای باز گذاشتم و سردوزی کردم. این هم که سجاف قسمت جلو که باید از این گوشه دوخته بشه تا پایین و برمیگردانم. به دلیل اینکه من هر دو را هم سجاف رو هم تیکه اصلی رو لایه حریر چسبوندم دیگه بهش لایه چسبی نزدم، چون این خودش الان شده 4 لایه با پارچه اصلی، به همین دلیل لازم ندیدم این کارو بکنم. ابتدا خط دوخت وسط جلوی کت و سجاف را میدوزیم. به اندازه 5 سانت لبه بالایی برگرد یقه را دوخت میزنیم و 5 سانت هم داخل لبه بالایی را میدوزیم که حالت یک مربع را پیدا میکند. گوشه را چرت میزنیم و برمیگردانیم. خط وسط پشت را هم میدوزیم. قطعه شماری 1 و 2 بالاتنه جلو را هم که قبلا برش فیانگو زده ایم را روی هم منطبق و اون رو هم میدوزیم. زاپاس دوخت اون رو به طرف قطعه دوم برش فیانگو میخوابانیم و دوخت دوم را با دقت انجام میدیم که باید حالت تزئینی و دقیقی داشته باشه. این هم نمای دوخته شده برش فیانگوی جلو